خوش اومدید به قسمت هشتم از آموزش وبفلو. در این قسمت قصد داریم که بخش خدمات رو برای سایتمون طراحی کنیم. سلام، من مهدی هستم. تا الان یاد گرفتیم که چطور میتونیم یک نوار برای سایتمون درست کنیم، یک بخش هیرو درست کنیم، رسپانسیوش کردیم و انیمیشن‌هاش رو قرار دادیم. در این جلسه قصد داریم که بخش خدمات سایتمون رو طراحی کنیم. بخش خدمات جاییه که سرویس‌های مختلف و خدمات مختلفی که این شرکت طراحی داخلی ارائه میده برای مشتریاش رو نشون میده. شامل یک تصویر میشه، عنوانی میشه، یه پاراگراف و اگر لازم باشه یه دکمه. خب برای این کار لازمه که ابتدا یک سکشن در کنوس قرار بدیم. برای اینکه بخوایم یه المان داخل کنوس قرار بدیم، قبلا گفتیم که از سه روش میتونیم استفاده کنیم. یکی اینکه میتونیم تو قسمت المان ها پیداش کنیم، اینجا بگیریم رها کنیم داخل کنوس. دومی که این قسمت رو سرچش کنیم و به راحتی پیداش کنیم بندازیم داخل کنوس. یکی دیگه هم از قسمت سرچ بار استفاده کنیم و انتخاب کنیم و اینتر بزنیم. خب الان می‌خوایم سکشن رو انتخاب کنیم. این سکشن رو انتخاب می‌کنیم، میاریم این داخل نویگیتور، می‌خوایم رها کنیم. نویگیتور در قسمت سمت چپ بسته است، خودمون بستیمش. برای همین خود وبفلو اتوماتیک میاد سمت راست، اینو سمت راست بازش میکنه. وقتی می‌خواید داخل نویگیتور رها کنید اون المانو، حتما چک کنید که در داخل بادی قرار بگیره. الان دقت کنید قسمت دیو هیرو هایلایت شده، یعنی شما اگه اینجا رها کنید داخل دیو هیرو میفته، داخل بادی نمیفته. یک کم سمت چپ میرید، میبینید که الان قسمت هیرو هایلایت شده، یعنی که داخل هیرو قرار میگیره. یک مقدار دیگه داخل سمت چپ میرید، اون موقع میبینید که قسمت بادی هایلایت شده، یعنی که اگه اینجا رها کنید سکشن داخل بادی قرار میگیره. خب حالا برید تو نویگیتور چک کنیم، هیرو رو ببندیم، میبینید که دقیقاً داخل بادی هیرو این سکشن قرار گرفته. روش دومی بود که بیایم قسمت فایند استفاده کنیم. ما می‌خوایم در ادامه از همین روش فایند استفاده کنیم. برای این کار این سکشنی که اضافه کردیم رو دیلیت می‌کنیم. تو قسمت بادی کلیک کنید، کنترل ای بزنید. حالا می‌نویسیم سکشن، اینتر می‌کنیم، سکشن داخل بادی قرار می‌گیره. حتما رو بادی کلیک کنید. اگر روی هیرو کلیک کرده باشید داخل هیرو قرار می‌گیره. هر جا کلیک کنید داخل اون قسمت قرار می‌گیره. خب الان اگه هیرو رو ببندیم می‌بینیم سکشن داخل بادی قرار گرفته. بریم به سایز بدیم و ارتفاعش رو زیاد کنیم. مینیمم هایتش رو میتونیم بذاریم 90 VH، به خاطر اینکه ما در قسمتی که داشتیم در رابطه با نوار صحبت می‌کردیم اومدیم ارتفاع نوار رو 10 VH قرار دادیم و الان میتونیم پس 90 VH بذاریم که قسمت سرویسز اگه نگاه کنید کامل الان از این قسمت 100% VH 10%ش مربوط به نوار میشه، 90% دیگه‌اش مربوط به سکشن میشه. اگه رو قسمت سفید کلیک کنید این میشه سکشن، این سکشن مربوط به همین قسمت سفید که سرویس هست. خیلی بهتره که تغییر نام بدید این قسمت ها رو، به هم حالت سکشن یا دیو بلاک اینجوری رها نکنید. مثلا این سکشن رو بهتر اسمش رو عوض کنید به سرویس. برای تغییر نام هم میتونید روی این قسمت نویگیتور دابل کلیک کنید، اسمش رو عوض کنید، مثلا سرویسز بنویسید. هم میتونید برید قسمت بالا تو پنل سمت راست قسمت بالا دابل کلیک کنید و همین سرویسز رو بنویسید. ولی خیلی بهتر اینه که قسمت کلاس این کار انجام بدید. الان شما کلاس رو اومدیم تو تنظیماتش یک مینیمم هایت بهش دادیم، خودش اتومات وبفلو اومد یک اسم برای کلاسش قرار داد سکشن. ما اینو ادیت میکنیم، رینیم میذاریم به سرویسز. حتما این کارو بکنید چون که در آینده که طرح‌هاتون المان هاتون زیاد شدن قاطی نشه، بدونید دقیقاً کدوم کلاس مربوط به چه بخشی میشه. خب الان وقتی شما اسم کلاس رو تغییر بدید در تمام این جاهای مختلف اسم این المان هم تغییر میکنه به همون چیزی که گذاشتید. خب در داخل بخش سرویس چه چیزهایی حالا میخوایم قرار بدیم؟ خب برای اینکه بخش خدمات رو درست کنیم ابتدا نیاز به سکشن داریم، مثل هر بخش دیگه‌ای بخوایم درست کنیم نیاز به سکشن داریم. خب اینکه گفتیم چطوری انجامش بدیم و سکشن رو پیاده کردیم. در داخل سکشن ما نیاز داریم که یه دیو بلاک یا کانتینر قرار بدیم. یه دیو بلاک یا کانتینر بستگی به شرایط خودتون داره که اگر کانتینر داشته باشید از طرفین یک مارجین ذاتی میگیره و ارزش هم براش مشخص شده که برای دسکتاپ و تبلت متفاوته، یعنی رسپانسیو هست. دیو بلاک اینطوری نیستش، خودش ارز و مارجین نداره و خودمون میتونیم بهش اختصاص بدیم. خب هر کدوم مزیتی داره یه عیبی داره. خب در داخل دیو بلاک حالا چه المان‌هایی قرار بدیم؟ در بخش اول می‌خوایم یه دونه تکست اینجا بالا بنویسیم که مربوط میشه به عنوان این بخش. مثلا می‌خوایم بنویسیم خدمات ما هر سرویسز. در زیر اون باید می‌خوایم یک متن دیگه بنویسیم به عنوان پاراگراف.
اینجا میتونه هر متنی باشه، میتونه یک جمله حالا بیشتر حالت معرفی داره که این بخش چی است. یه پاراگرافی متن کوتاهی در مرکز قرار میدیم. در قسمت زیر اون دوباره میخوایم یه دونه دیو بلاک دیگه درست میکنیم یا یه کانتینر دیگه که این قسمت قراره جایی باشه که ما کارت هامون رو در اونجا قرار میدیم. خب کارت چیه؟ خب ما 4 تا نیاز داریم، 4 تا باکس یا 4 تا دیو بلاک یا به صورت یا کانتینر در این قسمت قرار بدیم. خب اینا هر کدوم به یک کارت به حساب میاد. در از کارت هایی هست، هر کدوم از این یک کارت به حساب میاد. کارتی که هستن که ترامبل ایمیج میشه، یک تصویر در این قسمت بالا قرار میگیره بر هر کدوم. خب در زیر این ایمیج تصویر باز یه دیو بلاک دیگه قرار میدیم. داخل دیو بلاک 2 تا متن میخوایم بذاریم. یه دونه متن به عنوان هدر یا تیترش که عنوان این سرویس چی هست و در زیر اون یه پاراگراف میذاریم که در اصل نشون میده که این توضیح کوتاهی هست برای این سرویس و در آخر دکمه قرار میگیره که لینک میده به اون صفحه‌ای که مربوط به اون سرویس میشه که معمولا یه رنگ خیلی متفاوت میگیره، رنگ اکسنت اصطلاحاً میگیره متفاوت باشه که در هر جای از سایت این رنگو دیدیم کاربر متوجه بشه که این یک دکمه هستش، میتونه روش کلیک کنه. برای همین رنگ دکمه رو کاملا متفاوت میذارن. متنش هم میتونه هر چیزی حالا باشه که مربوط بشه به کاربر متوجه بشه که قراره چه اتفاق بیفته. میتونید لرن مور بنویسید، اکسپلور مور فرق نمیکنه، یا میتونید آیکون هم کنارش بذارید. خب این المان ها داخل همه این پاراگراف این کارت ها هستن. خب این کلیت اون استراکچر کلی اون چیزی که ما میخوایم درست کنیم و در نهایت بعد از اینکه استراکچر درست کردیم میریم دیزاینش میکنیم. بعد در جلسات آینده در رابطه با هاور کردن و انیمیشن ها هم صحبت میکنیم. حالا بریم پیاده کنیم توی کنوسمون. روی قسمت سرویسز اگه کلیک کنید در داخل کنوس و کنترل ای بزنید خیلی راحت میتونیم قسمتی که میخوایم اینجا قرار بدیم. می‌نویسیم دیو بلاک، خب اینتر میکنیم، دیو بلاک داخل سکشن قرار میگیره. اگه تو قسمت نویگیتور نگاه کنیم یه سرویسز که همون سکشن باشه داخلش دیو بلاک قرار گرفته. گفتیم که بهتره حتما اسمش رو عوض کنیم و بهترین راه برای عوض کردن اسم که با یک تیر دو نشون می‌زنیم در اصل اینه که اسم کلاس بدیم بهش. اسم کلاسشو بدیم دیو سرویسز. یه دیویه که باکس دیویه که مربوط به بخش سرویس میشه. هم میتونیم اسم کلاس بهش بدیم، همین که اسم بخش قسمت نویگیتور اسمش عوض شده. در داخل این میخوایم حالا چی قرار بدیم؟ اولین بخشی که میخوایم قرار بدیم مربوط به هدینگ میشه، عنوانش میشه. کنترل ای میزنیم و هدینگ رو تایپ میکنیم و اینتر میکنیم. خیلی راحت هدینگ داخلش قرار میگیره. ما میایم که هدینگ رو ادیت کنیم. این هدینگ چرخ دنده رو کلیک میکنیم. باید حتما تگ H2 بهش بدیم به خاطر اینکه تگ H1 مربوط به هیرو میشد. تگ H2 برای سکشن های بعدیه. اگر یک سایت رو مثل مقاله در نظر بگیرید، در یک مقاله بزرگترین سایز رو به عنوانش میدن. در قسمت های بعدی، پاراگراف های بعدی، متن های پاراگراف های بعدی، سکشن های بعدیش هر عنوان های کوچکتری از عنوان خود مقاله داره. در سایت هم به همین شکله. عنوان بزرگ رو به هیرو میدیم، سکشن های بعدی تگ H2 میگیرن. حالا اگر داخل هر سکشن یه سری تیتر باشه باز به تگ H3 میگیره. داخل اونها یه سری تیتر دیگه باشه تگ H4 میگیره و همیشه کوچیک میشه. خب عنوانش هم گفتیم میذاریم our services. این از قسمت هدینگ. در زیر هدینگ میخوایم پاراگراف بزنیم. روی همین قسمت our services که اینجا نوشتیم کلیک میکنیم، کنترل ای میزنیم و می‌نویسیم پاراگراف. این پاراگراف اینجا قرار میگیره. میتونیم قسمت ستینگ بریم متنش رو تغییر بدیم. اون متنی که می‌خوایم متن خودمون اینجا قرار بدیم. خب متن رو اینجا گذاشتیم. بریم تو نویگیتور نگاه بندازیم ببینیم چطور شد. بعد نویگیتور می‌بینیم داخل سرویسز همون سکشن باشه دیو هست. داخل دیو هم دو تا المان هست H2 و P که هم پاراگراف باشه. خب رو اور سرویسز اگه کلیک کنیم تو استاد استایل اگه بیایم اسم می‌بینیم یک کلاس اسم مشخصی نداره. اینو حتما باید بهش کلاس بدیم. قسمت پاراگراف هم به همین شکل. می‌بینید که قبل از اینکه ما اسم بهش بدیم یا کلاس بدیم خود اون متن اور سرویسز مثلا نوشته جای
تو H2 و پاراگراف کل پاراگراف رو نوشته. برای همین ما میایم رو همین سرویس کلیک میکنیم. خب این یه هدینگه، قرار ما بهش دیزاینش رو تغییر بدیم، پس نیاز هست که اسم کلاس بهش بدیم. اسم کلاس رو چی بهش بدیم که مشخص باشه؟ همون هدینگ میذاریم باشه، انتهاش هم می‌نویسیم سرویسز، مشخص باشه بخش هدینگ سرویسز هست. خب برای پاراگراف هم به همین شکل میایم اسم براش می‌نویسیم خودمون. خب حالا بعد نیست که یه تغییراتی در قسمت دیزاینش ایجاد کنیم. الان رو قسمت هدینگ کلیک کنیم، کلاس رو که اسمش نوشتیم، می‌خوایم بیایم متن رو در میانه قرار بدیم. برای این کار دو روش داریم. یکی اینکه بیایم تو لی اوت کلیک کنیم، الان دیسپلیش بلاکه، رو فلکس بذاریم، میریم دیرکشنش هوریزونتال، این اوکیه، مشکل نیست. تو بخش در راستای x الاینمنت x می‌خوایم بریم سنتر باشه، تمام در سنتر قرار میگیره. الان می‌بینید که بوردرش یک بوردر بزرگ کل کنوس رو گرفته و متن در میانه قرار گرفته. روش دومی که میتونیم کار بکنیم، بیایم رو پاراگراف پیاده کنیم. رو پاراگراف کلیک میکنید، سایزش رو یه سایز مشخص به این قسمت، الان سایز ببینید سایز تمام کنوس رو گرفته. ما می‌خوایم سایزش رو کوچیک کنیم. ماکسیمم عرض پاراگراف رو مثلا بذاریم 50% VW. حالا می‌خوام ببینید که این بوردر کوچیک‌تر شد، 50 در نصف دیسپلی رو گرفته، نصف ویو پورت رو گرفته. این کل ویو پورت، این قسمت میشه نصف ویو پورت رو گرفته، این میشه 50% ویو پورت. حالا می‌خوایم اینو بیاریم در میانه قرار بدیم. اینجا نمی‌تونیم از لی اوت استفاده کنیم و فلکس بزنیم و سنتر بزنیم، چون اگه سنتر بزنیم اتفاق نمیفته. این کار نمی‌کنیم. ریست می‌کنم. کاری که اینجا انجام میدیم اینه که میریم تو قسمت اسپیسینگ، این قسمت بالا رو اگه دقت کنید، اینجا عبارتی نوشته بالا سرش، نوشته که میتونیم سنتر کنیم سطح هوریزونتالی افقی المانمون رو، ولی نیاز داره که شما حتما عرضش رو مشخص کرده باشید که ما این کارو کردیم. اول اومدیم سایز ماکسیمم عرض رو بهش دادیم، پس اون نیازش رو برطرف کردیم. حالا میتونید راحت به روی دکمه کلیک کنید. قبل از اینکه کلیک کنید دقت کنید مارجین طرفینش صفره. وقتی من روی کلیک میکنم مارجین میشه اتو. حالا اینم در میانه قرار گرفت. این مارجین اتو در طرفین چپ راست خیلی کاربردیه، در خیلی جاها میتونید استفاده کنید. خب اگر که ما این دکمه کلیک کنیم خیلی راحت خودش اتوماتیک رو اتو میذاره. اگر بالفرض این کار نکنیم، ریست کنم اینو، الان دوباره برمیگردم حالت قبلی، میتونم خودم دستی بیام رو اتو کلیک کنم، مارجین چپ و راست رو کلیک کنم رو اتو بذارم، هیچ فرقی نمیکنه، همین کار این دکمه رو میکنه. بس دو روش یاد گرفتیم. یکی این که اومدیم یا بیام از دیسپلی استفاده کنیم، فلکس بذاریم دیرکشن هوریزونتال الاینمنتش در راستای x سنتر، یا اینکه بیایم به اون المان سایز بدیم، سایز رو 50% یا هر عددی که می‌خوایم بذاریم، یه سایز مشخص فیکس کنیم براش. تو قسمت اسپیسینگ این دکمه بالا رو کلیک کنید که طرفین مارجین اتو بگیره. تمام. این از این قسمت. میریم که بخش بعدی رو بسازیم. گفتیم یه دیو بلاک هستش یا کانتینر که من از دیو بلاک استفاده کنم. رو پاراگراف کلیک کنید، چون می‌خوایم زیر پاراگراف بیفته رو پاراگراف کلیک می‌کنیم، کنترل ای می‌زنیم و می‌نویسیم دیو بلاک. تمام، اینتر می‌کنیم، خیلی سریع قرار می‌گیره. قطعاً که می‌دونید که می‌تونیم از قسمت المان‌ها بریم دیو بلاک رو پیدا کنیم، اینجا بگیریم بکشیم داخل کنوس رها کنیم یا داخل نویگیتور رها کنیم، هیچ فرقی نمی‌کنه. ولی خب می‌دونید که من این روش میگم چون روش راحت‌تریه، سریع‌تره، برای این از این کار دارم انجام میدم، یعنی هیچ فرقی نمی‌کنه. الان ما این دیو بلاک اینجا قرار دادیم، مثلا تو قسمت نویگیتور میتونید دسترسی داشته باشید بهش. الان داخل دیو بلاک می‌خوایم 3 تا باز 4 تا المان دیگه بذاریم، 4 تا دیو بلاک کانتینر دیگه بذاریم. فعلا یه دونهش اضافه می‌کنم، رو دیو بلاک کلیک می‌کنم، کنترل ای و دیو بلاک تایپ می‌کنم و اینتر. خب این اولین کارد ما هست. میتونید تایپ کنید، بنویسیم کارد 1. 4 تا این همین می‌خوایم بسازیم. خیلی راحت داپلیکیت می‌کنم، دوباره داپلیکیت. خب یکی دیگه هست. حالا اسمشون رو عوض میکنم، کارت 1، کارت 2. خب من داخل دیو بلاک 4 تا کارت ساختم. خب اسم کارت ها رو اینجا عوض کردم توی نویگیتور، ولی اسم پرنتشون رو میخوام بذارم کارت. خب اینو میام تو داخل کلاس بهش اسم میدم، چون من یه دونه کارت بیشتر ندارم، یه کلاس بس میگیره، ولی اینا 4 تا هستن. من یکی بیام اینجا مثلا اسم کلاس میذارم کارت 1، برای این کلاس فقط برای کارت 1. نمیخوام این کار کنم، میخوام به همه‌شون یک کلاس بدم، اونم کلاس کارت بدم که بعدا این کار انجام میدم. رو کارت 1 کلیک میکنیم، کنترل ای میزنیم و ایمیج تایپ میکنیم و ایمیج میخوام بهش میدیم. خب
قسمت یک ایمیج انتخاب میکنیم و تو قسمت asset ها یه تصویر رو مناسب با این سرویس اولمون میخوایم طراحی داخلی مسکونی باشه. خب اینو انتخاب میکنم این تصویر رو. خیلی بهتره که اسمی که برای اون ایمیج هست دقیقا هم اسم عنوانش باشه، یعنی اسم نمیدونم ایمیج 1 و ایمیج 2 اینجوری نباشه، شماره نباشه. دوم خیلی بهتره که سایزش کوچیک باشه. الان این 83 کیلوبایت، زمانی که سایزش زیاد باشه خودش علامت مثلث زرد کنارش میذاره، اخطار میده که این سایزش خیلی زیاده، زمان لود سایت میره بالا، لود اسست هاش میره بالا. بس سایز رو کم کنید که حالا این کار رو بهتون میرم طریق چه سایت انجام بده. و در ادامه در قسمت تنظیمات همونطور در جلسات پیش گفتم مثلا آلت تکست حتما باید قرار بدید، کاستوم دیسکریپشن میذارید. اگر این کار نکنید خودش در قسمت پایین اختیار آدیتس رو مشاهده میکنید، اختیار میده بهتون. خب اینجا بهتره که همون اسم اون سرویس باشه. میخوام بذارم رزیدنشیال اینتریور دیزاین، مربوط به اون سرویس میشه، همون اسم روش میذارم. خب قسمت بعدی لیزی لودینگ هست، یا میگه لیزی لودینگ یا ایگر لودینگ. لیزی لودینگ منظور اینه که یعنی لود شدن تنبل. وقتی میریم بالا، از بالا کاربر شروع میکنه اسکرول کردن، قبل از اینکه به این بخش برسه این تصویر لود نمیشه. و شما یک سایت داشته باشید پر از تصویر باشه یا ویدیو باشه، قبل از این کاربر به اون تصویر برسه تصویر لود نمیشه و این خیلی کمک میکنه به بالا بردن سرعت سایت. برای همین برای تصاویر زیر هیرو، نه خود هیرو، زیر هیرو همه رو لیزی لودینگ میذاریم. ولی برای قسمت هیرو ما این کار انجام نمیدیم. زیاد هیرو تصویرش باید حالت ایگر لودینگ باشه، یعنی که همزمان که پیج لود میشه تصویر این هیرو هم لود بشه، دیده بشه. یا برای لوگو بهتره که لوگو همزمان دیده بشه چون اسکرول نمیکنه اونجا. اینجاست که اسکرول انجام بدیم و نیاز به لیزی لودینگ داریم. خب ما اینجا تصویر قرار دادیم. گفتم که تصویر بهتره حجمش خیلی کم باشه. چطوری حجم تصاویر کم کنیم؟ خب اول یک سایت معرفی کنم براتون که چطور تصاویر میتونید پیدا کنید. سایت پیکسلز یکی از سایت‌های خیلی خوب هست که میتونید تصاویر به صورت رایگان انتخاب کنید. در اینجا متنتون رو کلیک میکنید و میتونید فیلتر کنید که هوریزونتال باشه، ورتیکال باشه. بعد راحت میتونید، خیلی راحت هم میتونید دانلودش کنید. از این سایت میتونید شما استفاده کنید برای اینکه هم حجمش رو کم کنید هم سایزش رو تغییر بدید. تصویر رو آپلود میکنید، در سمت چپ پایین حجم اولیه‌اش رو میگه نزدیک 1.7 مگ حجم این تصویره. در سمت راست کانورتش میکنه به اون فرمتی که شما بخواید. فرمت دیفالتش این فرمت موز جی پگ، خیلی حجمش رو زیاد کم نمیکنه، 1.4 تقریبا 1.5 مگ میکنه، 13% کم کرد. ما میخوایم به فرمت وب پی تبدیلش کنیم. فرمت وب پی خیلی مناسب تره برای وب سایت هاست، هم سرعت لود میره بالا و حجمش خیلی بهتر میاد پایین. وقتی رو وب پی بذاریم ببینید 57% کاهش پیدا کرد. یه کاریه که میتونیم انجام بدیم، میتونیم سایزش رو تغییر بدیم. روی سایز کلیک کنید، سایز رو مثلا بذارید روی 800 و ارتفاعش خودش به صورت اسپکت ریشیوش رو نگه میداره، خودش ارتفاع رو تعیین میکنه. حالا میبینید 98% سایز رو کم کرد، رسید به 34 کیلو. اون وقت خیلی راحت روی دانلود کلیک کنید و تصویرتون رو دانلود کنید و بیارید تو وب فلو. خب تصاویر قسمت اسست ها آپلود میکنید. تمام تصاویری که حجمش رو کم کردیم، سایزش رو کم کردیم، آپلود میکنیم. بعد در این قسمت ایمیج ازش استفاده میکنیم. الان ایمیج رو اضافه کردیم، میخوایم زیر ایمیج گفتیم چی بذاریم؟ دیو بلاک. طبق چه صحبتی که اینجا کردیم گفتیم زیر ایمیج میخوایم یه دیو بلاک قرار بدیم. پس روی ایمیج کلیک کنید، کنترل ای دوباره و تایپ کنید دیو بلاک. خب دیو بلاک زیرش اضافه شده. داخل دیو بلاک دوباره یه هدینگ میخوایم بذاریم و زیر هدینگ هم یه پاراگراف. حالا تو کنوس هدینگ اضافه شده، متنش رو میخوایم عوض کنیم چون میدونیم که زیر our services هست. H1 برای هیرو، H2 برای هر سکشن، داخل هر سکشن H3 تگ H3 میذاریم. عنوان مربوط به این سرویس رو اینجا قرار میدیم، طراحی داخلی مسکونی. خب اینو میبندیم. پاراگراف رو هم تغییر میدیم، رو قسمت ستینگ تکست پاراگراف رو تغییر میدیم. خب اینو از متن پاراگراف. روی هدینگ اگه کلیک بکنیم میبینید که قسمت استایل کلاس خاصی نداره. میتونیم خودمون بشه اسم کلاس اول کاری بدیم که بعدا خودش اسم نده بهش. حالا فعلا اسمی نداره، اسم کلاس هیچی نداره. میتونیم بذاریم هدینگ
کارد اینتر کنیم. تمام. تو نویگیتور هم اسمش عوض میشه به هدینگ کارد. برای پاراگراف هم به همین شکل میذاریم پاراگراف کارد. یه پاراگراف سرویس داشتیم، هدینگ سرویس بالا داشتیم، دوتا برای داخل کارت. حالا خب در زیر پاراگراف و در بیرون از دیو بلاک میتونیم باتن رو قرار بدیم. پس روی دیو بلاک کلیک اگه بکنیم در داخلش قرار میگیره. ما می‌خوایم در زیرش باشه این اتفاق بیفته. برای این چیکار می‌کنیم؟ رو خود کارد یک کلیک می‌کنیم. اگه رو کارد یک کلیک کنید، کنترل ای بزنید، باتن تایپ کنید، این باتن در زیر دیو بلاک قرار میگیره، داخل دیو بلاک نمیفته. باز دوباره در کنوس نگاه می‌کنیم، باتن زیر این قرار گرفته، دابل کلیک می‌کنیم داخلش و متن رو می‌نویسیم، مثلا learn more و میتونیم دیزاینش هم بکنیم بعداً. خب این اگه رو چرخنده کلیک کنیم میگه به کجا می‌خوایم لینک بدیم، به یک سایت دیگه، به یک پیج دیگه در همین سایت، سکشن دیگه در همین سایت، کجا می‌خوایم بدیم. ما به یک پیج دیگه می‌خوایم به پیج سرویس بخش طراحی داخلی مسکونی لینکش کنیم. فعلا اون صفحه نساختیم، فعلا هم صفحه پروژکتی که قبلا درست کردیم لینک میدیم. این کلیک هم میزنیم که یه تب جدید باز کنه. در رابطه با پریفچ و پری رندر هم قبلا صحبت کردم که پریفچ گفتم هر دوشون اطلاعات از دیتابیس لود میکنه. پریفچ لود میکنه نگه میداره، کار دیگه نمیکنه. پری رندر هم میکنه، توی تب هیدن نگرش میداره. سرعت پری رندر خیلی بالاتره، سرعت پریفچ این مقدار کمتره، ولی پری رندر لود زیادی، بار زیادی روی دیتابیس میذاره، پس پریفچ بهتره. خب اینو هم میبندیم. حالا این شده اطلاعات مربوط به یک کارتمون میشه. ما میخوایم این اطلاعات برای تمام کارتمون باشن، پس تمام کارتمون میتونن همین اطلاعات رو بهش یکی بدیم. دوباره باز رو کارت دو کلیک میکنیم، کنترل ای میزنیم و ایمیج رو برای ایمیج کارت دومون رو میدیم، ایمیج تایپ میکنیم و خب اینجا میخوایم برای یک طراحی داخلی برای یک واحد مسکون چیز تجاری باشه. خب پس دیسکریپشن رو هم به همین شکل، آفیس دیزاین، لیزی لودینگ هم که دیفالتش هست، میبینیم سایزش هم خیلی کمه. خب تمام. اینم مربوط به ایمیج قسمت دوم. زیرش میخوایم یک دیو بلاک بذاریم، داخل دیو بلاک هدینگ رو تگ h3 بهش میدیم. اگر رو خود کنوس نگاه کنیم، من دیگه وارد نویگیتور نمیشم چون خودش میبینی بالاش سلکت شده دیگه. رو همین که من کنترل ای بزنم اتومات زیرش قرار میگیره. پاراگراف باز داخل ستینگ میرم و متن خودم داخلش قرار میدم. بریم داخل نویگیتور، میبینید که دیو بلاک داخلش. باز میخوایم زیر دیو بلاک باتن رو بذاریم. گفتیم رو کارت دو کلیک کنید، کنترل ای بزنید و باتن رو تایپ کنید و اینتر بزنید. در زیرش قرار میگیره. میتونیم متنش رو عوض کنیم. حالا خب برای کارت 3 و 4 همین کار انجام میدیم. خب الان ما تمام کارت ها رو داخلشون المان‌هاشو قرار دادیم.
بعضی وقتا ممکنه مشاهده کنید که مثلا الان داخل قسمت کار اگه کلاپس کنیم کلا همشو، می‌بینید مثلا اسم دوباره اسمو تغییر که مثلا سکشن شده، ما قبلا هیرو نوشته بودیم، یه دابل کلیک بکنید برمیگره به اسم اولیش. بعضی وقتا ممکنه این شکلی بشه. یا داخل سرویسز باز می‌کنیم، دیو سرویسز، داخل دیو سرویسز دو تا بخش داشتیم، هدینگش پاراگراف سرویسز، بعد یه قسمت کارت ها داشتیم که باز کنیم 4 تا کارت هست، هر کارتی باز کنیم شامل 3 تا بخش اصلی میشه، یکی ایمیج، یکی دیو بلاک که شامل باز خودش هدینگ میشه، پاراگراف میشه و دکمه که در قسمت آخر قرار داره. همونطور گفتم بعد حتما اسما رو تغییر بدید، تو قسمت کلاس این کار انجام بدید، خیلی بهتره. خب ما فعلا رو همین بخش هدینگ کارت اسم رو عوض کردم، بقیه قسمت‌ها رو اسمشون رو تغییر ندادم. حالا بعدا انجام میدم بهتون میگم چطوری انجام بدیم، چیکار کنیم بهتر باشه. الان اگه دقت کنید رو قسمت کارت کلیک میکنم، میام بیرون تو کنوس نگاه میکنم، میبینم اینا همه زیر هم قرار گرفته. ما نمیخواستیم اینجوری باشه، ما خواستیم در کنار هم باشن. گفتیم 4 تا کارت در کنار هم باشن. خیلی راحت قسمت کارت کلیک کردیم، میایم داخل استایل، لی اوتش رو باز میکنیم، میبینیم لی اوتش حالت بلاکه. وقتی لی اوت حالت بلاک باشه تمام محتوا به صورت عمودی در زیر هم دیگه قرار میگیرن. پیش‌فرض این شکلیه. خب از دیسپلی یا بلاک تبدیل میکنیم به فلکس. فعلا فلکسش تبدیل میکنیم، بعد حالا گرید هم تبدیل میکنیم، بعد مقایسه میکنیم. بزنیم فلکس. دیفالت پیش‌فرض فلکس اینه که دیرکشنش هوریزونتال باشه، افقی باشه. خیلی راحت افقی قرار میگیره. اگه ورتیکال بذاریم دوباره مثل هم حالت بلاک زیر هم دیگه قرار میگیرن، ولی خب طبیعتا ما می‌خوایم کنار هم باشن، افقی. اگه بخوایم از فلکس استفاده کنیم باید خب این که افقی میذاریم و میتونیم بهش گپ بدیم. الان بین این 4 تا بعد گپ بدیم، چون هم چسبیده خیلی نیاز به فاصله داره، نیاز به اصلا یه فضایی برای تنفس نیاز داره که کاربر که داره این قسمت رو میخونه، بررسی میکنه، نگاه میکنه، خسته نشه چشمش، به فضای تنفس نیاز داره. با ایجاد گپ این کار انجام میده. این برای حالت فلکسه که ما میتونیم بهش گپ بدیم و در راستای ایکس و وای هم تنظیمش کنیم. ولی اگر بزنیم فلکس باشه، وقتی میخوایم ریسپانسیو بکنیم، بریم تو حالت تبلت یا موبایل نگاه کنیم، میبینیم که خیلی جالب نیست، اصلا جالب نیست، این چیز خوب مناسبی نیستش این حالت. برای همین تو این حالت ها بهتره به جای فلکس، اینو ریست کنم، به جای فلکس بیایم از گرید استفاده کنیم. گرید همونطور که اسمش معلومه یعنی شبکه، میاد شبکه بندی میکنه این فضا رو. اگه این سمت راست بالا رو نگاه کنید، این قسمت ادیت نوشته، ادیت کلیک کنید این شبکه رو نشون میده بهتون. خب هم از اینجا میشه ادیتش کرد، هم از قسمت خود پنل استایل. گفته 2 تا ستون 2 تا ردیف، فعلا این خودش اینجوری قرار داده. ما میخوایم در اینجا یه ردیف باشه ولی 4 تا ستون باشه. خب گپش هم خودش پیش‌ورز اومده این گپ رو داده بهش. میتونید ریست کنید خودتون، یه گپ هر چی گپ می‌خواید بهش بدین، فرق نمی‌کنه. معمولا گپ 16 گپیه که دیفالت میذارن، ولی چه بهتره که البته اینا بر حسب واحدهای دیگه باشه، مثلا M باشه، VW باشه که بعدا انجامش میدیم. خب این شد قسمت کارت ها. گپ ایجاد کردیم، ولی می‌بینید که خیلی چسبیده طرفه، نیاز به پدینگ داره. رو قسمت کارت همین کارت ها که هستیم، کلاس کارت کلیک می‌کنیم، قسمت اسپیسینگ به طرفینش بعد پدینگ بدیم. راهی که معمولا انجام میدیم اینه که میایم مثلا چپ رو کلیک می‌کنیم، میدیم 20 پیکسل، راست هم کلیک می‌کنیم، میدیم 20 پیکسل، تمام، یک پدینگ گرفته. ولی یکم راه حرفه‌ای‌تر و سریع‌تر اینه که بیایم چیکار کنیم، بیایم از این دو تا رو اول ریست می‌کنم. حالا می‌خوایم در راستای X هر دو تاشو با هم دیگه یه مقدار بدم. یکیش یه دونه از اینا کلیک می‌کنم، مثلا 20 پیکسل. فعلا قبل از اینکه اینتر بزنم روی همین عدد 20 که نوشتم اینجا کلیک می‌کنم، آلت رو نگه می‌دارم، اینتر رو می‌زنم، همزمان جفتش اعمال میشه. مثلا می‌خوام در راستای وای 40 تا بذارم یا 45 تا، 45 رو تایپ می‌کنیم، آلت نگه می‌داریم، اینتر می‌زنیم، 45 رو جفتش اعمال میشه. حالا می‌خوام به 4 طرفش اعمال بشه، مثلا یه عدد 35 می‌خوام به 4 طرف اعمال شه، 35 رو تایپ می‌کنم، این دفعه شیفت و اینتر می‌زنم، شیفت نگه می‌دارم، اینتر می‌زنم، تمام. پس اگه خواستیم به 4 طرف اعمال بشه، شیفت و اینتر، در راستای X یا در راستای Y آلت و اینتر. این مثلا نکته‌ای که بتونید سریعتر کارتون انجام بدید. اگر هم که روی
هر کدوم از اینا مثلا در راستای X یکی از اینا موس رو کلیک میکنید، آلت هم نگه میدارید، به چپ و راست بکشید، میبینید که هر دو میتونن تغییر میکنن. همچنین برای بالا اگر شیفت رو نگه دارید خب طبیعتا رو چهار طرفش تغییر میکنه. خب من فعلا از بالا پایینش نمیخوام پدینگ بدم، بعدا مارجین میدم بهش، ولی چپ و راستش رو میخوام پدینگ بدم. همین الان بهتر واحدهای درست انتخاب کنیم. در جلسه مربوط به هیرو صحبت کردیم که برای این قسمت پدینگ بهتر از VW یا VH استفاده کنیم یا درصد. حالا من VW استفاده میکنم به جای پیکسل که واحد مطلقی هستش. مثلا 2 VW تایپ میکنم، آلت و اینتر میزنم دو طرفش اعمال بشه. خب این 2% از ویو پورت ویدث و عرض ویو پورت رو فاصله دادم از طرفین. خب از بالا، حالا بیایم از بالا بررسی کنیم. این قسمت سرویسز کلیک میکنیم، کلاسش رو قبلا مشخص کردیم، هدینگ سرویسز. خودش به صورت پیش‌فرض به صورت ارسی مارجین داره. این مارجین خودش رو صفر میکنم، هم از بالا هم از پایین. خودم بهش بدم با واحد درست. خب حالا از بالا میخوام بهش مارجین، بهتره که پدینگ بدیم البته، از بالا بهش پدینگ 3 VH میدم، 3% از ویو پورت هایت. از پایین هم مثلا این همین عدد رو بهش میدم، برای همین آر تو اینتر میزنم و پایین و بالا این عدد رو میگیره. برای پاراگراف هم به همین شکل دوباره این دهی که خودش داده رو صفر میکنم، میگم از پایین فقط، چون از بالا که گرفته، از بالا یعنی این اور سرویسز دیگه فاصله رو با اون کنترل میکنیم. برای قسمت پاراگراف از پایین پدینگ بهش میدم، میتونم مارجین بدم یا پدینگ بدم، فرق نمیکنه. اینم مثلا 3 VH. حالا بعدا میتونید دقیق‌تر اینا رو فاصله رو تغییر بدید. خیلی وقت ویدیو گرفته نشه، من دیگه خیلی دقیق جزئیات رو بررسی نمی‌کنم، میذاریم برای بعدا این کارا رو. خب در اینجا ما گفتیم که برای قسمت کارت ها، قسمت کارت اومدیم از دیسپلی گرید استفاده کردیم به جای فرکس. گفتیم به خاطر که این کار بهتر برای زمان رسپانسیو کردن. الان اگر تبلت نگاه کنید می‌بینید که 4 تا ستون کنار هم دیگه قرار گرفته، موبایل هم به این شکل. مثلا الان می‌خوایم خیلی راحت‌تر میتونیم اینجا ادیت کنیم. مثلا بگیم در حالت موبایل لندسکیپ یا موبایل عمودی، خب می‌خوایم بیایم، میتونیم راحت بیایم به جای بگیم 4 تا ستون کنار هم باشه، میتونیم یه دونه ستون باشه ولی در عوض 4 تا ردیف باشه. خیلی ساده و زیبا، خیلی سریع رسپانسیو میشه. از این مزیت بزرگی که برای از گرید داریم استفاده میکنیم نسبت به فلکس. خب برای بحث رسپانسیو، چون جلسه بعدی میخوام صحبت کنم کاملتر و یه سری مطالب دیگه توضیح بدم، الان وقت خیلی نمیذارم روی این حالت، بقیه مطالب میذارم برای جلسه بعدی. خب بریم سراغ بحث دیزاین کارت ها. الان نگاه کنید میبینید که کارت دومی آفیس دیزاین دکمه‌اش بالاتر از بقیه است، این یکی به هم شد، خیلی نامرتبه. روی تصویر یا هر جا فرق نمی‌کنه کلیک کنید، از روی قسمت دو اسمش کلیک کنید، به پرنت و گراند پرنتش میتونید ببینید. رو کارت 2 کلیک کنید، برید تو قسمت لی اوت. خب لی اوتش رو بلاک رو فلکس قرار بدید. خب وسط گفتیم چیز دیفالتش رو هوریزونتال، ما می‌خوایم ورتیکال باشه، ورتیکال می‌کنیم. در راستای ایکس رو کاری نداریم، در راستای وای میتونیم حالت‌های مختلف قرار بدیم. یک حالت خیلی خوبی که میتونیم بذاریم اینه که اسپیس بیتوینه. این باعث میشه که اولین المان و آخرین المان کاملا به طرفین بچسبه و بقیه هم در میانه با یک فاصله قرار بگیرن. خب این کار رو چون برای کارت 2 این کار رو انجام دادیم، یعنی که خودش اومده یک اسم برای کلاسش گذاشته، دیو بلاک 12. ما خب نمیخوایم اسم باشه، میخوایم خودمون رینیم کنیم و اسم کارت رو در اینجا بهش بدیم. اسم کلاس رو بذاریم کارت. یه اسم عمومیه، مخصوص کارت 2 یا 3 اینا نیستش. برای همین گفتم اینجا نمیام اسم کارت رو نمیذارم، کلاس نمیذارم. اسم هر کدوم جدا جدا کارت 1 و 2 و 3 گذاشتم تو نویگیتور، ولی در قسمت مربوط به کلاس میام یه کلاس کارت میدم که عمومی برای همه باشه. حالا این کلاس رو برای همه برای بقیه هم استفاده میکنم. رو کارت 3 کلیک میکنم، اسم کلاسش رو میدم کارت. خیلی راحت این تنظیمات لی اوت رو اون اعمال میشه. دوباره
برای کارت 4 کلاسشو میدم کارت میذارم و همینطور برای کارت 1. تمام. این یک کلاس یکسان هست برای تمام کارت ها. الان میبینید تمام محتوا کشیده هست. شما اگه باز دوباره رو قسمت کلاس کارت اگه برین نگاه کنید، کلاس کارت در راستای x استرچ هست، کشیده است. اگه من بیام سنتر بذارم یا لفت و رایت بذارم دیگه این شکلی کشیده نیستش. دکمه کشیده، دکمه به صورت کشیده دیده نمیشه. میتونم لفت بذارم، دکمه اینجوری به صورت یک در سمت چپ قرار بگیره یا در میانه قرار بگیره. دکمه رو میذاریم حالت در سمت، میذاریم در راستای x در راستای سمت چپ باشه، به خاطر اینکه نیاز داریم میخوایم بوردرش رو تغییر بدیم. رو همین دکمه کلیک میکنیم. اولا اینکه اسمی براش وجود نداره برای کلاسش. میتونیم اسم بذاریم همین قبل از اینکه خودش اسم بذاریم ما اسم بذاریم براش. میتونیم باتن و بنویسیم کارت. خب حالا میخوایم بوردر بهش بدیم. قسمت بوردر وارد میشین، یه ردیوس شعاع براش انتخاب میکنین، مثلا 12 پیکسل فرق نمیکنه، یه عددی. خب الان این یه بوردری گرفته. خب میتونید این کلاس رو به بقیه دکمه ها هم بدین. رو هر دکمه کلیک کنید و کلاس باتن کارت رو انتخاب کنید. حالا اگه میخواید میتونید رنگ دکمه رو عوض کنید. خیلی بهتره رنگ دکمه رنگی باشه که با بقیه رنگ های سایت متفاوت باشه کاملا، که در هر جا از سایت این رنگ دیده شد کاربر متوجه بشه یه دکمه است، میتونه روش کلیک کنه. قبلا رنگ دکمه رو در قسمت هیرو این رنگ انتخاب کردیم. میریم تو قسمت هیرو همین رنگ رو برای دکمه بقیه هم استفاده میکنیم. قسمت بک‌گراند کدش رو برمی‌دارم یا برای قسمت این دکمه هم هست همین رنگ کد استفاده میکنم. خب حالا رنگو گرفت. دوباره به این نکته توجه کنیم که در اینجا خیلی مثال خوبی میشه که یک بحث خیلی مهم به نام وریبل ها رو بهتون توضیح بدم. الان ما دیدیم اومدیم رفتیم رنگ دکمه رو اینجا انتخاب کردیم، اومدیم اینجا گذاشتیم. این کار خیلی اصولی نیست که ما بخوایم بریم بگردیم یه رنگی رو پیدا کنیم کدش رو کپی پیست کنیم. میتونیم راه آسان‌تری انتخاب کنیم، اونم استفاده از وریبل هاست. الان اجازه بدید من این رنگ رو تغییر بدم، بذاریم همون رنگ قبلی باشه، ریستش کنم. من کد این رنگ رو برداشتم. خب میخوام یه متغیر بسازم، اسم بهش بدم، مثلا اسم دکمه باتن و برای رنگ باشه. هر جا از سایتم خواستم رنگ دکمه رو بذارم، اون متغیر رو اونجا قرار بدم. هم میتونید برای رنگ، برای فونت، برای چیزهای مختلف، برای سایز میتونید این کار انجام بدیم، یه وریبل متغیر بسازیم. میایم تو قسمت وریبل ها، گوشه سمت چپ وریبل. خب کلیک میکنید، یه بیس کالکشن داره، میتونید حتما این بیس کالکشن استفاده کنید، فرق نمیکنه. خب میایم قسمت نیو وریبل کلیک میکنید، میخوایم کالر، سایز، نامبر. خب کالر انتخاب میکنیم. مثلا ما میخوایم برای باتن این کار انجام بدیم، میذاریم باتن کالر میتونید بنویسید یا باتن خالی بنویسید، فرق نمیکنه، اسم میذارید که خودتون بدونید این منظور چیه. خب باتن خودش پیش‌فرض رنگ سفید گذاشته، ما میخوایم یه رنگ دیگه خودمون بدیم. همینجا میتونیم هم رو سفید کلیک کنیم، اون کدی که اونجا کپی کردیم اونجا پیست کنیم، اینتر بزنید، کد اینجا اعمال میشه. یا اینکه روی این رنگ کلیک کنید و رنگ مد نظرتون انتخاب کنید. خب تمام، همین راحتی یه وریبل ساختیم به اسم باتن. برمیگردیم تو قسمت طراحیمون، روی دکمه فرق نمیکنه چون کلاس همشون یکسانه. رو دکمه کلاس باتن کارت. خب قبلا اومدیم اینجا کپی پیست میکردیم، اینجا این کار نمیکنیم. چیکار میکنیم؟ دقت کنید در این گوشه یک علامت میبینید، به علاوه این کلیک کنید. خب اینجا یک چیزی باز میشه، فهرستی کنیم، نوشته که سایت وریبلز کالکشن بیس کالکشن، اسم وریبلش چیه؟ باتن، همین چیزی که خودمون درست کردیم. اینو کلیک کنید، تمام، خیلی راحت اینجا قرار گرفت. حالا اگر هر جای دیگه هم بخوایم هم میتونیم از همین کار استفاده، از همین رنگ، از این باتن استفاده کنیم. حالا میتونید بیاین وریبل های مختلف بسازید برای جاهای مختلف، مثلا بگید برای کالر بک‌گراند، کالر مثلا سکشن، یا برای فونت هدر، فونت پاراگراف، جای مختلف وریبل درست کنید
و از وریبل ها استفاده کنید. قسمت بالا دیدین که قسمت بالا کلیک کردید علامت به علاوه داشت. حالا میخواید ادیت کنید، هم میتونید تو بخش وریبل دوباره برید در اینجا همین کار ادیت انجام بدید، یا یک وریبل جدید اینجا درست کنید، نیو وریبل بزنید، یا اینکه در خود قسمت کالر اگه نگاه کنید علامت قلم هست اینجا ادیت کنید، ادیت رو کلیک کنید، اسمش رو میتونید عوض کنید، رنگش رو میتونید عوض کنید، خیلی راحت. یه کار دیگه هم که هست میتونید انجام بدید اینه که رو باتن کلیک کنید، این دوباره این قسمت باز میشه. به این سه تا علامت بالا دقت کنید. قسمت اولی به علاوه داره، میتونید دوباره یک وریبل جدید کرییت کنید، بالاش نوشته میتونید وریبل جدید دوباره بسازید. این از این. قسمت بعدی مثلا آن لینک هست، شما شاید نظرتون عوض شه و نخواهید بیاید این رنگو به این قسمت بدید، خیلی راحت آن لینک میکنید و برمیگردید به حالت قدیم، تنظیمات قبلیش، دوباره روش کلیک میکنید و این باد اینو بهش میدید. تمام. این قسمت هم که فلش داره، قسمت پنل وریبل رو باز می‌کنید، کلیک کنید پنل وریبل این قسمت باز میشه برام. پس این اگه خواستیم یه وریبل جدید تولید کنیم مثلا این راحت به علاوه میزنیم، اگه خواستیم لینکش رو حذف کنیم که دیگه وریبل نباشه میتونید آن لینک رو کلیک کنیم. این هم یه نکته خیلی جالب و به درد بخوری هستش. خب الان پس دکمه رو درست کردیم، کروش رو دادیم، رنگش رو مشخص کردیم با وریبل ها. میریم سراغ بحث بعدی، اونم رنگ داخل این کاردمون. ما دوباره رو کارت یک کلیک می‌کنیم، در کلاس کارت رنگ بک‌گراندش رو می‌خوایم عوض کنیم. الان رنگ بک‌گراند ترانسپرنت یعنی بی رنگ پس زمینه رو گرفته. الان پس زمینه‌اش رنگ سرویسز رنگش رو عوض کنم رنگ کارتم عوض میشه. من سرویسز رو بیام هر رنگی بذارم رنگ کارتم همون رنگی میشه، چون رنگی از خودش نداره، رنگ پس زمینه‌شو میگیرم. میخوام رنگ اختصاصی به خودش برم، رو کارت کلیک میکنم. خب یه رنگی انتخاب میکنیم. یه وقتی از شما رنگ بک‌گراند براتون مهمه، میخواین حتما از این رنگ بک‌گراندی مد نظرتون هست کلیک انتخاب کنید. یه وقتی از برعکس رنگ تکست براتون رنگ مهمی است، میخواین رنگ بک‌گراند مناسب و اون پیدا کنید. این کانترست بین رنگ بک‌گراند و رنگ تکست خیلی مهمه که رعایت کنید. مثلا شما این رنگ بک‌گراند رو انتخاب کردید، رنگ تکستش رو طبیعتاً برای تایپوگرافی برید عوض کنید، رنگ روشن بهش بدید. الان این رنگ روشن برای هدینگ رنگ مناسب خوبیه. یه نکته اول این که اگه ما این رنگ رو مثلا بیایم رو هدینگ انتخاب کنیم، این رنگ رو ببین بدیم، بعد دونه دونه اینا رو انتخاب کنیم و رنگ تایپوگرافیش رو عوض کنیم. به جای این کار ما میتونیم بیایم به جای بریم هدینگ کارت، کلاس هدینگ کارت این کارو انجام بدیم، اینو ریست کنم، بریم رو کل قسمت کارت ها، یعنی پرنت گرند پرنت کلشون رو رنگش رو عوض میکنم. کالر قسمت تایپوگرافی یک کد رنگی اگه داشته باشم اینجا اعمال میکنم و این رنگو میگیره برام. حالا کانترستش خیلی خوبه، رنگ بک‌گراند با رنگ تکست کانترست خوبی داره، به وضوح دیده میشه متن. حالا شما میخواین تست کنید بدونید آیا کانترستش خوب هست یا نه، اگه رنگ داشتی می‌خواستی کانترست مناسب پیدا کنید چیکار کنید؟ دو تا سایت بهتون معرفی می‌کنم برای این کار. یکی این سایت هست، اسمش این بالا نوشته شده. این سایت رو شما میتونید راحت اون رنگ بک‌گراند رو این قسمت قرار بدید، رنگ تکست هم اینجا قرار بدید. اون وقت بهتون امتیاز میده آیا خوبه یا نه. من رنگ تکست هم اینجا بذارم. میتونید اسم بنویسید، میتونید روی از این مپش انتخاب کنید، میتونید به صورت این شکلی قرار بدید، هر شکلی میتونید دوست دارید قرار بدید رنگتون رو. این رنگ تکست همه، این رنگ بک‌گراندشه. وقتی قرار میده میگه امتیاز خیلی بالایی میده، میگه گرید A میگه، لول A میگیره و امتیاز خیلی خوبی داره. حالا اگه مثلا بخواید رنگ دیگه تست کنید، رنگ متن رنگ بک‌گراند متفاوتی میخواید داشته باشید، وقتی رنگ بک‌گراند تغییر میده این امتیاز کمتر داره میشه. از طرف دقت کنید این قسمت نوشته‌های سمت چپ همین رنگ بک‌گراند و رنگ تکستی که ما داریم امتحان می‌کنیم اونجا نشون میده که خودمون به صورت ویژوالی بتونیم متوجه بشیم خوبه یا بده. خب این یک سایته که میتونیم این کار انجام بدیم. یک سایت دیگه این سایت هست colors.co، کارهای مختلف میتونیم باشه انجام بدیم. یک کارش اینه که بیایم کانترست شکر داره، کلیک می‌کنید. خب اینم مثل همون رنگ تکستتون اینجا میذارید، رنگ بک‌گراند هم در این قسمت قرار میدید.
حالا اینا همون امتیاز داره میده، امتیاز 15 خورده ای رو میده، میگه خیلی هم عالیه، میتونه دیگه خیلی عالیه این کانترست با هم دیگه. این هم میتونید دوباره رنگ رو انتخاب کنید، رنگ‌های متفاوت بدین و امتیازها رو میتونید مشاهده کنید. یک خوبی که این سایت داره، دو تا مزیت داره. یکی اینکه اسمال تکست و لارج تکست رو جدا کرده. مثلا میگه الان این پس زمینه با این رنگ تکست برای لارج، اگه تکستتون بزرگ باشه خوبه، اما تکست کوچیک خیلی خوب نیست. بازم خوبه، از 3 ستاره 2 ستاره گرفته، ولی میتونه بهتر هم باشه. مزیت دومش اینه که شما مثلا این رنگ پس زمینه رو میخواین رنگ پس زمینه تو این باشه، اما رنگ متنتون رو نمیدونین چی بذارین بهتره. این بهتون راهنمایی میکنه. رو قسمت کلیک تو فیکس کلیک میکنید، میگه میتونید رنگ متنتون رو ادجاست کنه، تنظیم کنه متناسب با این رنگ بک‌گراندتون. بعضی وقتا یکم اذیت میکنه، به خوبی کار نمیکنه، بعد چند بار تستش کنید تا عدد مناسب برسید. ولی بازم بد نیست، خوبه. این دو تا سایت گزینه خوبی هستن برای اینکه بتونید کانترست رو چک کنید. خب الان ما از این رنگ‌ها رو براشون قرار دادیم، گفتیم که به کارت میدیم، به کلاس کارت میدیم که برای همه اعمال بشه دیگه، یکی لازم نباشه اعمال کنیم خودمون. نکته بعدی برمیگرده به اینکه ما می‌خوایم مثلا بیایم تایپوگرافیشون رو تغییر بدیم. دوباره میتونیم بیایم به همین کلاس کارت، فونتش، بیایم فونت‌های مختلف رو تست کنیم و این فونت برای همه اعمال میشه. اگه فونت خاصی که شما مد نظرتون تو این قسمت فونت ها وجود نداشت، یا خاصی فونت خاصی رو خودتون ایمپورت کنید یا لود کنید داخل سایت، وارد قسمت اد فونت بشید. خب در قسمت اد فونت دو تا گزینه دارید. یکی این که میتونید از فونت های گوگل فونت بیارید اینجا ایمپورت کنید. یکی دیگه که خودتون میتونید فونت رو آپلود کنید، حتی فونت های فارسی هم میتونید اینجا آپلود کنید. ما میخوایم گوگل فونت استفاده کنیم، مثلا فونت اینتر رو میخوایم اینجا ایمپورت کنیم. اینتر رو کلیک میکنید، وزن‌های مختلف و سبک‌های مختلف این فونت رو میتونید انتخاب کنید و اد بزنید. حالا این اد شد، اسم فونتش اینتر، سبکاش هم اینجا نوشته. حالا برمیگردیم دوباره به وبفلومون، اوپن این وبفلو کلیک میکنید و برگردیم به وبفلو. خب وقتی برمیگردیم به وبفلو میبینیم که الان اون بخشی که ما داشتیم کار میکردیم انگار نیستش، اون تنظیمات اینجا وجود نداره، به خاطر اینکه ما برگشتیم به قسمت بیلد. دوباره رو قسمت دیزاین کلیک میکنید، اینجا دیزاین هیر کلیک میکنید. دلیل اینکه این داره الان اینجا میگه که شما داشتین توی تب دیگه داشتین دیزاین تغییر میدادید. آیا میخواین اینجا رو دیزاین کنید یا اینکه نه حالت بیلد بمونید؟ چون وقتی که ما حالت فونت اد فونت میزنیم، این اتومات روی تب جدید باز میکنه. اگه الان نگاه کنیم، الان ببینید من قبلا تو این تب داشتیم کار میکردیم، اد فونت رو کلیک کردم، این خودش اتومات یه تب جدید برامون باز میکنه تو بروزرمون، تو این تب میاد اینجا. وقتی من برمیگردم این نمیره تو تب قبلی، یه چیزی که خود وبفلو، حالا این به نظر من یه ایراده، در اصل نباید اینجوری باشه. حالا فرق نمیکنه، شما روی دیزاین هیر کلیک کنید و دوباره برمیگردیم به تنظیمات. بعد از تب قبلیتون هم داشتین کار میکردیم، میتونید بهتر ببندینش قاطی نشه. دوباره میریم تو قسمت کارت ها، کلاس کارت، فونت رو باز میکنیم. این فونت اینتری که ما ایمپورت کردیم کلیک میکنیم و اینجا میبینیم که اعمال شده. که الان میبینیم که خیلی به طرفین چسبیدن این نوشته ها. خب نیاز به پدینگ داره. برای اینکه پدینگ بدیم میتونیم رو هدینگ کلیک کنیم، قسمت اسپیسینگش پدینگ بدیم. دوباره رو پاراگراف کلیک کنیم، پدینگ بدیم. ولی خب طبیعتا نباید این کارو بکنیم. میدونید که میتونیم از پرنت استفاده کنیم. پرنتشون چیه؟ دیو بلاک. برای همین که دیو بلاک رو درست کردیم. در اصل توی این قسمت استراکچرش با این دیو بلاک درست می‌کنیم، داخلش این دو تا المان رو می‌ذاریم. این دیو بلاک مزیتش همینه که الان یه پرنتی داره که شما رو دیو بلاک میرید اسپیسینگ، قسمت پدینگ، یه پدینگ بهش میدید. گفتیم که یادتون باشه گفتیم از واحد ام استفاده می‌کنیم، مثلا 1 ام و آل تو اینتر می‌ذارم که طرفین اعمال بشه. چرا دیو بلاک گذاشتم؟ چرا من مثلا میتونستم خب این دیو بلاک رو نذارم، این دو تا هدینگ و پاراگراف داخل زیر همین کارت بذارم و به کارت پدینگ بدم. خب اگه به کارت پدینگ بدم، الان ببینیم اگه بخوام به کارت پدینگ بدم، مثلا همین حالا 2 امی که داده بودم، این تصویرم هم این پدینگ رو میگیره. آره این تصویرم این پدینگ رو میگیره. من نمیخوام تصویر از طرفین
پدینگ داشته باشه. میخوام تصویر کامل چسبیده باشه، کشیده شده باشه، کل کارت رو گرفته باشه، فقط نوشته ها فاصله بگیرم. برای همینه که من میام از دیو بلاک استفاده میکنم. این دو تا هدینگ و پاراگراف داخل یه دیو میذارم، دو تا المان رو داخل یه دیو میذارم که از قسمت ایمیج جدا بشه. حالا این میشه پرنت این دوتا. من به راحتی میتونم رو پرنت این پدینگ رو بدم. دلیلش اینه. و مثلا ما میتونیم باتن رو هم داخل این دیو بلاک بذاریم. لزومی نداره باتن حتما بیرون باشه. اگه باتن بیرون باشه این پدینگ رو بدیم رو باتن هم اعمال میشه. راحت میتونیم بریم تو قسمت نویگیتور الان ببینیم مثلا باتن رو میتونیم بگیریم بکشیم بیاریم داخل دیو بلاک رهاش کنیم. وقتی این کار بکنیم میبینیم که باتن هم این پدینگ رو گرفته. برای هر ستای دیگه هم همین کار رو میتونیم انجام بدیم. خب الان من باتن داخل قرار دادم. الان میبینیم که این ستای دیگه این پدینگ رو نداره. دلیلش هم حتما حدس میتونید بدونید چیه. به خاطر ما این دیو بلاک که اینجا گذاشتیم کلاسش رو به بقیه ندادیم هنوز و خودش هم کلاس اسم جالبی نداره. میتونیم اسمش رو عوض کنیم. یا اگر نخواستیم توی این قسمت خیلی حالا مهم نیست میتونیم اسمش رو عوض نکنیم، ولی حالا میتونیم عوض کنیم بذاریم دیو کارت. حالا دیو کارت رو به بقیه هم بدیم، به بقیه دیو ها در اینجا هر کارت رو باز کنیم این دیو بلاک رو بهش کلاس دیو کارت بدیم. برای کارت 3 هم به همین شکل دیو بلاک کلاس دیو کارت میدیم. میبینید که اعمال میشه، پدینگ میگیره اینا. تمام. خب باتن از پایین بعد یکم فاصله بگیره. رو باتن میتونید کلیک کنید، کلاس باتن کارت میاد. خودش یک پدینگ داخلی داره که میدونیم که باتن ها این پدینگ داخلی دارن. یه مارجین از پایین بهش میدیم بر حسب ویوپورت هایت بهش میدیم که عدد مثلا 2 شاید مناسب باشه براش. اون پدینگ های داخلیش رو از پیکسل به ام تبدیل میکنیم. به جای پیکسل می‌نویسیم 1M. همچنین برای سمت دیگه هم به همین شکل. برای بالا هم به جای 9 مثلا می‌نویسیم 9M. آلت و اینتر میزنم که جفتش اعمال بشه. خب اینو از باتنامون. یه مقدار فاصله هم بعد بیشتر بشه. این فاصله ها رو میتونیم با گپ هم ایجاد کنیم، با دونه دونه کلیک کنیم و مارجین هم بهش بدیم میتونیم اعمال کنیم. برای که بهش گپ بدیم دوباره به پرنتشون میریم. پرنتش کجاست؟ همین دیو کارتی که الان درست کردیم. قسمت لی اوت دیسپلی صورت فلکس میذاریم، هوریزونتال رو تبدیل به ورتیکال میکنیم و بهش حالا گپ میدیم. المان ها گپ میگیرن. خب گپ رو دادیم. حالا چک میکنیم در راستای ایکس گفته استرچ باشه. ببینید دوباره دکمه ها کشیده شدن. نمیخوایم اینجوری باشه، میخوایم لفت باشه. اگر دوست دارید میتونید سنتر بذارید یا اما استرچ باشه. در راستای وای هم گفتم بهتره که اسپیس بیتوین بذاریم. اگه گپش هم حالا میتونید زیاد میتونید کمترش کنیم، مثلا رو 14. حالا اینا رو بعدا میتونید تنظیم کنیم. خب اینا از کاردامون ساخته شدن. حالا علاوه بر این قسمت این گوشه ها کورنراش رو میتونیم یک مقدار کرو کنیم، بهش شعاع بدیم. هم مثل دکمه ها که کرو کردیم این گوشه هر کارت رو میتونیم این کار بکنیم. روی کارت کلیک کنید، کارت یک کلاس کارت، وارد کلاس کارت میشید. قسمت بوردر که باز میکنید میبینید بقیه قسمت بسته میشه. این کار رو قبلا گفتم که چطور انجام بدیم. رو فوکس مود اگه کلیک بکنید این اتفاق میفته. رو هر قسمت که باز کنید قسمت دیگه بسته میشه. این خیلی کمک میکنه به تمرکزتون. همه این قسمت ها باز نیست، خیلی تو هم نیستش. گفتم یادآوری کنم این موضوع رو. حالا بوردر رو که باز کردیم نگاه کنید ببینید الان میخوایم بهش گوشه هاش یه مقدار ردیوس بدیم، شعاع بدیم که کرو بشه، منحنی بشه. خب ردیوس مثلا میذاریم 10 پیکسل. الان 10 پیکسل من گذاشتم اعمال کردم. اگر نگاه کنید از پایین اعمال شده ولی از بالا اینجوری اتفاق نیفتاده. برای چی؟ به خاطر اینکه این ایمیج روی اون کرو رو گرفته، دیده نمیشه. الان ببینید از بالا
هیچ کروی نداره، ولی از پایین این مقدار انحنا داره. این ایمیج روش رو گرفته. خب برای این کار باید به خود ایمیج ها هم این کرو رو بدیم، این ردیوس شعاع رو بدیم. روی یک از این ایمیج ها کلیک کنید. اول از همه یک اسم برای کلاسش مشخص کنید، مثلا ایمیج کارت یا ایمیج فرق نمیکنه. برای کارت اول داریم این کار انجام میدیم. بعد این ایمیج کلاس رو به بقیه هم میدیم. میایم روی حالت ردیوس و اینجا عدد چند بهش دادم؟ 10 دادم. 10 دادم آره. خب برای ایمیج کارتم عدد 10 رو بهش میدم. خب الان نگاه میکنیم ببینیم چطور شد. خب در قسمت بالا میبینیم که این کرو رو گرفته. خوبه، همین چیزی که می‌خواستیم اتفاق افتاده. ولی مسئله که هست الان تو قسمت پایین هم این کرو رو گرفته. حالا به خوبی دیده نمیشه ولی اینجا گرفته این کرو رو. حالا اینجا چون رنگش یکسانه خوبی دیده نمیشه. اگه جایی که باشه رنگش مثلا این دومی، اگه ما همین ایمیج کارت رو بهش بدم، من اینجا کلاس ایمیج کارت رو میدم. حالا بریم نگاه کنیم. ببینید این پایین هم یک کرو شده. خب الان برای اینکه بخوایم این حالت این مشکل رو حل کنیم، میریم رو حالت ایمیج کارت، کلاس ایمیج کارت نگاه کنیم. ببینید قسمت ردیوس اولی رو آل کورنرز هست، یعنی تمام گوشه ها شعاع 10 پیکسل رو میگیرن و کرو میشن. قسمت دوم باید انتخاب کنیم که ایندیویدوالی هستش. ایندیویدوال کلیک کنیم، نوشته که هر گوشه رو به تنهایی میتونیم تغییر بدیم. ما پایین رو نمیخوایم بهش شعاع بدیم، برای همین پایینی‌ها رو صفر میکنیم. تمام. الان اگه دوباره نگاه کنید ببینید این گوشه دیگه کرو نیستش، انحنا نداره. حالا این کلاس رو به مابقی تصاویرم میدیم. الان تصویر بعدی هم ایمیج کارت میدم. اینا به همین شکل ایمیج کارت. خب هر 4 تا ایمیج یک کلاس رو گرفتن و تماما هم که گوشه هاش میبینید کرو شده. یک کار دیگه میتونیم انجام بدیم برای دیزاینش، این که به کارت هامون شادو بدیم، سایه بدیم. برای این کار وارد قسمت افکت میشین، حالت باکس شادو. میتونید در راستای X شادو تغییر کنه، در راستای Y میتونید خودتون تغییر بدید و شادو سایه مناسب رو خودتون پیدا کنید. یه مقدار در Xش صفره، یه مقدار من X رو بیشترش بکنم، یعنی که سایه به سمت مثبت X حرکت میکنه. در قسمت شادو پایین کنم به سمت پایین بیاد. حالا میتونه بلور باشه، میتونید بلور صفر کنید، یه مقدار بلور میدید و سایزش هم میتونید بزرگ کوچیک کنید که سایز خیلی بزرگ نمیخواد باشه، سایز کوچیکش سایه خیلی کوچیک ریزی داشته باشه. یه مقدار عمق میده به محتوا و قشنگتر میشه. الان محتوای عمق پیدا کرده. خب تقریبا میشه گفت کارتامون پس دیزاینش هم تموم شده، نوشته هاش هم اوکیه. این نوشته یه قسمت پاراگراف رو میتونید برید تو قسمت تایپوگرافی، بیایید تو قسمت الاینش حالت وسط چین بذارید، وسط چین بنویسه. خب رنگ سرویسز هم میتونید عوض کنیم، اما بهتره که همین رنگ سفید رنگ خوبیه. حالا میتونیم یه مقدار سفیدش رو یک کوچولو تیره تر کنیم، وگرنه خوبه، چون سکشن قبلیش که هیرو باشه یه مقدار تیره بوده، این سکشن روشن باشه خوب بهتره. از طرفی وقتی سکشن سرویس خود سرویس سکشن سفید باشه، این کارت ها بهتر نمایان میشن، بهتر جلوه دارن، نشون داده میشن. خب پس رنگ ها میذاریم همین باشه. حالا میریم سراغ یه نکته خیلی جالب و یک در طراحی. ببینید الان ما اومدیم تو قسمت مثلا هدینگ کارت رو تو قسمت تایپوگرافی رنگ سفید بهش دادیم. میتونیم بیایم کلیک کنیم هر رنگی دوست داریم بهش بدیم اینجا. ولی نمیتونیم در قسمت تایپوگرافی نمیتونیم رنگ گرادیان بهش بدیم، یعنی رنگ متغیر بهش بدیم، یا تو تصویر بهش به این فونت به این نوشته‌مون بدیم. برای این کار وارد قسمت بک‌گراند میشیم. در قسمت بک‌گراند قسمت ایمیج ان گرادینت اد میزنم. قبلا در رابطه با اورلی صحبت کردیم، گفتیم یک کاور وقتی بخوایم تصویرمون قرار بدیم اورلی میذاریم. الان میخوام برای قسمت بخش دیگه صحبت کنم، اونم گرادینت. لینیر داره، خطی داره و شعاعی داره. خب من روی لینیر گرادینت کلیک میکنم. اینجا یک نواری هست، میبینید مشکی سفید داره، حتی در میانه اگه کلیک کنید
یک بخش دیگه به شما میده، هر کلیک کنید یه بخش دیگه به شما میده. میتونید اینا رو تغییر رنگ بدید. مثلا قسمت اولی مشکی کلیک کنید، یه رنگ روشن‌تر مثلا بهش بدید. دوباره رو قسمت بعدی کلیک کنید، یه رنگ دیگه بهش بدید. بعد در نهایت رنگی که میگیره، یعنی رنگ به بک‌گراند این نوشته داده شده که اصلا هم زیبا نیستش این بک‌گراند رنگ داشته باشه. ما هم نمیخوایم بک‌گراندش رنگ داشته باشه. یک زاویه هم بهش میده، الان زاویه 180 درجه. زاویه هم میتونید تغییر بدید، هر زاویه‌ای دوست دارید، زاویه مختلف میتونید چک کنید. حالا خب اینو بک‌گراند گرفته. ما میخوایم این رنگ به نوشته داده بشه. رو قسمت کلیپینگ اگه کلیک کنید، قسمت سوم، می‌بینید که این رنگ رفت روی نوشته. خیلی جالب شد اینجوری دیگه. این رنگ متغیری به نوشته دادیم. حالا به جای که رنگ سالید بدیم به نوشته هم رنگ گرادینت دادیم. این یک آپشن بعدی که میتونید داشته باشید اینه که بیایم مثلا رو هدینگ، روی قسمت هدینگ کارت برای اولی بود، قسمت دومی میخوام بیام یک رنگ دیگه یک کار دیگه باش بکنم، روش کلیک میکنم. این دفعه میخوام بیام رو هم قسمت بک‌گراند، ایمیج و گرادینت کلیک میکنم. اینجا یه ایمیج میخوام بهش بدم. ایمیج رو یه ایمیجی حالا از تصاویری که دارید فرق نمیکنه، کلیک انتخاب کنید، کاور بکنید و پوزیشنش هم تغییر بدید. حالا میایم دوباره اینو کلیپینگ رو دوباره رو هم حالت سومی قرار میدید. این دفعه تصویر داخل نوشته قرار میگیره. برای اگه یه نوشته بزرگ در سایتتون داشته باشید میتونید این خیلی جذابش بکنه که تصویر داخل نوشته قرار بگیره. این از قابلیت‌های جالبی که قسمت بک‌گراند میتونیم انجام بدیم برای نوشته‌هامون. خب حالا بذارید من اینو اول پاکش کنم چون اینا نمیخوام اینجوری باشه. خب این کلاسی که برای هدینگ داده، من کلاس میخوام پاک میکنم، ریموو میزنم چون میخوام برگردم به حالت قبلی. اگه بخوام مثلا میتونم همین هدینگ کارت که اینجا هست رو بقیه هم همین اعمال کنم. روشون کلیک میکنم، تایتلشون کلاسشون میذارم هدینگ کارت که این رنگ رو بقیه هم بگیرن. اگر خواست میتونید دوباره ادیت کنید، خیلی راحت ادیت میزنید و این با این نوالا رو اگه به چپ و راست بکشید این رنگ ها عوض میشن. یا میتونید رنگش رو تغییر بدید، رنگ های دیگه بذارید. خب مثلا اومدیم ادیت کردم و این رنگ رو تغییر دادم، این رنگ رو به همشون دادیم. حالا برای اینکه مطمئن بشین تماما یک کلاس دارن، بعد نیست یکی یکی چک کنیم این کارو. الان مثلا ببینید این رو هدینگ اگه کلیک کنیم تماما بعد هدینگ کارت رو کلاس هدینگ کارت داشته باشن. این چک میکنیم، پاراگراف رو میزنیم، این بقیه این پاراگراف کارت رو ندارن، بس بهشون اعمال میکنیم. پاراگراف کارت اگه اینجا پیدا نشه تایپ میکنید. خب برای دکمه هم که هر چهار تاشون پاترن کارت رو دارن. قسمت بعدی دیو هست. دیو کارت رو باید هر 4 تا داشته باشن، کلاس دیو کارت رو. دیو کارت کلیک میکنید، برای هر 4 تا کارت هر 4 تاشون دارن. همچنین ایمیج کارت برای هر 4 تا باید کلاس ایمیج کارت رو داشته باشن که دارن. رو خود کارت ها هم کلیک کنید باید کلاس کارت رو داشته باشن، داره. الان نگاه کنید ببینید این با وجودی که همه کلاس ها یکسان کردیم ولی می‌بینید الان تیتر اول در قسمت بالا قرار گرفته اما تیتر دومی یه مقدار اومده پایین. دیو بلاک هم نگاه کنید، دیو بلاک چسبیده به بالا، دیو بلاک یکم مقدار پایینه، باز یکی مقدار بالاتره. خیلی روی خط نیستن این 4 تا تیتر، از پایین روی خط هستن ولی از بالا روی خط نیستن. قسمت کارت اگر لی اوتش رو نگاه کنید می‌بینید که ما گذاشتیم در راستای وای رو گذاشتیم اسپیس بیتوین. اگه بریم تاپ بذاریم به این معنی که تمام المان ها از بالا شروع می‌کنن مرتب شدن، یعنی از بالا میچسبه به آخر کارت، از المان میچسبه به بالای کارت، از اونجا شروع میشه به مرتب سازی. برای همین بالاش منظمه، تیتر هم منظم میشه، یکی میاد پایین تا پایین که میذاره پایین نامرتبه. به واسطه این فاصله‌ای که در اینجا نوشته هست، مثلا این نوشته چون طولانی تره دو خط شده اومده پایین‌تر، این فاصله این تو یه خطه یکم رفته بالا، به خاطر اینا یه وقت جابجا شده. و بعد چیکار کنیم که همه دقیقاً روی یه خط باشن، مثلا این دکمه ها بیاد پایین روی یه خط قرار بگیره. خب برای اینکه این قسمت تنظیم کنیم میتونیم بیایم به مثلا این قسمت یکی از مثلا الان ببینید این پاراگراف پایین‌تره، این بالاتره.
میتونیم این پاراگراف به این دیزاین، به آفیس دیزاین یه اسپیس بهش بدیم، از پایین مقدار مارجین بهش بدیم بر حسب m، مثلا بدیم 2m. ولی می‌بینی که برای همه اعمال میشه وقتی ما روی هدینگ کارت داریم کار انجام میدیم. اینجاست که میرسیم به نقطه بعدی کارمون. ما میخوایم بیایم فقط برای این هدینگ مارجین متفاوت بهش بدیم، نمیخوایم به بقیه اعمال بشه. برای این کار چیکار میکنیم؟ این مارجین که داریم ریست کنیم، برگردیم به حالت اولیه، میذاریم برای همه این دیزاین کلی باشه. وقتی میخوایم برای یک حالت خاص، یک المان خاص، یک تنظیمات متفاوت، یک کلاس دیگه بدیم، در صورتی که خودش یک دونه کلاس سراسری داره. الان هدینگ کارت یک کلاس سراسری برای همه هدینگ ها هست، ولی ما میخوایم برای این هدینگ یک کلاس ایندیویدوال شخصی بدیم. اینجاست که باید از کامبو کلاس استفاده کنیم یا کامبینیشن کلاس های ترکیبی. خیلی راحت در کنار همین کلاس قبلی که داره کلیک میکنیم، یک کلاس جدید می‌نویسیم مخصوص همین. مثلا می‌نویسیم هدینگ کارت 2، چون کارت 2 میذاریم، تمام اینتر میذارم. یک کلاس، حالا هر کلاسی بدم مربوط به این دوتا میشه، یعنی هم هدینگ کارت که هست تنظیماتش هست روش اعمال میشه، علاوه بر این تنظیمات جدید هم به واسطه این کلاس جدید روش اعمال میشه. ولی بقیه این کلاس رو ندارن، کلاس کامبو کلاس رو هدینگ کارت 2 رو ندارن، پس رو اونها اعمال نمیشه. حالا میام رو همین حالت هدینگ کارت 2، حالا میام اینجا مثلا گفتم 2 میخوام 2m بهش بدم از پایین، تمام. این فقط روی این داره اعمال میشه. حالا 2 کم زیاده، کمترش میکنم مثلا 1، خیلی خوب، بهتره. از این خود پاراگراف هم میخوام یه مقدار اینم بهش فاصله بدم که دکمه رو بکشه پایین. الان خود پاراگراف اوکیه، با بقیه تقریبا تو یک راسته است، با کناریش. میخوام اینم یکم بکشه، دکمه رو بکشه پایین. دوباره رو پاراگراف که اینجا پاراگراف کارت می‌بینیم که همه کلاس‌های یکسان هستن. من اگه پاراگراف هر تغییر بدم همه اعمال میشه. میام بهش کامبو کلاس میدم، می‌نویسم پاراگراف کارت 2، هر اسمی دوست داشته باشی میتونی بنویسی، فرق نمیکنه. میام یه مارجین 1m از پایین بهش میدم، یه مقدار این دکمه رو کشید پایین، بهتر شد، تقریبا تو یه ردیف قرار گرفتن. خب با سمت چپیش همه رو میتونم با سمت چپ یکسانش بکنم. البته خب مسلما اگه من این نوشته رو کوچیک‌تر کنم یا کمترش کنم همه یکسان میشه، ولی این دردسرا نیازی نیست انجام بدیم. ولی این بهانه‌ای میشه که کامبو کلاس رو یاد بگیریم که کامبو کلاس چیه، کامبینیشن کلاس چیه، و بقیه هم به همین شکل میتونیم این کار انجام بدیم. بقیه تقریبا اوکی. این قسمت آخری چهارمی هم بد نیست که پاراگراف رو یه مقدار بکشم پایین از سمت چپ، از سمت پایین. خب دوباره هم یه پاراگراف میدم. من میتونم یه کار دیگه بکنم که به جای الکی دوباره تایپ کنم و کلاس بدم از حرفا، این همین پاراگراف کارت 2 رو انتخاب کنم براش و همین 1.5 ام داره، اما چون نمیخوام اسم 2 روش باشه میتونم بیام داپلیکیت کنم. خب حالا بیام اینو ادیت کنم، بذارم 4، اسم 4 بذارم روش، یعنی از تنظیماتش استفاده کردم، اسمش رو عوض کردم، یکم کار سریع‌تر میکنه برامون. اسمها بس نگاه کنم، دومی اگه کلیک کنم یک کلاس داره پاراگراف کارت، یک کلاس دیگه داره پاراگراف کارت 2، کامبینیشن ترکیب داره میکنه با هم دیگه. کارت 4 کلیک کنم، اینو همیشه دو تا کلاس داره که تمام ترکیب شدن با هم دیگه. خب اینم از بحث خیلی مهمی هست برای کامبو کلاس که خیلی جواب کاربرد داره، بتونید ازش استفاده کنید. خب گفتم که این موضوع مطرح کردم اینجا به خاطر اینکه بحث کامبو کلاس رو یاد بگیریم و یاد بگیرید کجا و چطور میتونیم از کامبو کلاس استفاده کنیم. ولی در این مورد خاص اگر خاص باتن رو در انتهای کارت قرار بدید، در اصل باید باتن رو از دیو بلاک خارج کنید، از اون دیو بلاکی که شامل هدر و پاراگراف بشه. اگه دیو بلاک خارج کنید، باتن رو خارج کنید، باتن در انتهای کارت قرار میگیره، به خاطر اینکه لی اوت کارت در راستای وای اسپیس بیتوین هستش. مطلب آخری که در این جلسه میخوام دربارش صحبت کنیم برای خیلی مهم هست، اینه که یه وقتی از شما نمیخواین از دکمه استفاده کنید. الان اگه ما
مثلا پریویو اگه بریم نگاه کنید، اگه روی این تصاویر هاور کنیم، یعنی موس رو تصویر نگه داریم، رو نوشتار نگه داریم، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. حتی کلیک بکنیم اتفاق خاصی نمیفته. فقط باید روی دکمه کلیک بکنیم که منتقل بشیم به صفحه پروژکت یا اون صفحه مد نظرمون. ولی ممکن ما به هر دلیلی نخواهیم در یک طراحیمون از دکمه استفاده کنیم. میخوایم طوری باشه که وقتی روی این قسمت کارت کلیک هر جاش کلیک بکنیم منتقل شیم به یک صفحه دیگه. یعنی کل این فضا تبدیل به یه لینک بشه، فقط یک نقطه خاصش لینک نده، کلش لینک باشه. خیلی راحت از لینک بلاک استفاده میکنیم به جای دیو بلاک. قسمت المان ها اگه نگاه کنید، یه قسمت داریم به نام دیو بلاک، در قسمت زیرش می‌بینید مثلا لینک بلاک، علامت لینک هم داره. خب ما می‌خوایم از لینک بلاک استفاده کنیم. خب یه راهش اینه که بریم یه لینک بلاک داخل این قسمت قرار بدیم و المان ها رو انتقال بدیم به لینک بلاک. خب خیلی کار درستی نیست، خیلی کار وقتگیریه و ممکنه به هم بریزه طراحیمون. کار خیلی ساده‌تر اینه که روی همین کارد یک مثلا راست کلیک بکنید، کانورت کنید، خیلی ساده. کانورت کنید روی لینک بلاک. ولی اگه کانورت بکنیم ارور میده. برای چی؟ ببینید گفته که دو تا المانی که لینک هستن نمیتونن داخل همدیگه نستد بشن، داخل همدیگه برن. کدوم المان الان داخل این کارت، کدوم المان ما لینک دکمه یه لینکه، رو چرخنده کلیک کنید یه لینک میتونه بده. ما برای اینکه بخوایم یک دیو بلاک رو که همین کارت باشه رو به لینک بلاک تبدیلش کنیم، اول باید دکمه‌شو حذف کنیم، قسمتی که لینک داره رو حذف کنیم. حالا به راحتی روی همین کارت اگه کلیک کنیم فرق نمیکنه، تو نویگیتور رو کنوس رو کارت یک راست کلیک می‌کنیم، کانورت می‌زنیم به لینک بلاک. تمام. الان شو لینک بلاک علامت چرخ دارم کنارش قرار گرفته. همون کاری که با دکمه می‌کردیم اینجا می‌تونیم با این کل این بخش انجام بدیم. لینکش کنیم به صفحه پروژکت و پریفت و پریلود هم که هستن. خب حالا می‌بینید که فقط رنگ‌ها یکم تغییر کرده و یه آندرلاین زیرش اومده. خیلی ساده، شما میتونید برید اینا رو حذف کنید. حالا برای حذفش من اگه برم رو هدینگ کلیک کنم، برم تو قسمت تایپوگرافی، یه چیز اضافه شده به دکور، اینجا آندرلاینه، اگه ضرب در رو بزنم حذف نمیشه. چرا حذف نمیشه؟ چون این تنظیمات رو از پرنتش به ارث برده. پرنتش چیه؟ کارت. پس بهتره که برم رو خود پرنت حالا دکور رو ضرب در بزنم، این دفعه حذف شد. از پرنت حذفش کنید، از چایلدش، از بچهش نمیشه حذف کرد. حالا برای تغییر رنگ هم میتونیم بیایم روی این رنگ، روی این پاراگراف کلیک کنیم، بیایم قسمت تایپوگرافی رنگش رو عوض کنیم به اون رنگ مد نظرمون. الان خود ظاهرا اسمش نوشته وایت اسموک، اما این رنگ وایت اسموک اینجا نیستش. میتونیم بیایم حالت اینجا دوباره کلیک کنیم و این رنگ کلیک می‌کنیم و رنگ برمیگرده به حالت قبلی که بود. اینجا خیلی خوبه که بیایم از وریبل استفاده کنیم. این بالا علامت اد هست، به علاوه هست، کلیک کنید، وارد کالکشن میشیم. میخوایم یه وریبل جدید تولید کنیم، این کرییت اینجا کلیک میکنیم، اسمشو میذاریم، مثلا میذاریم پاراگراف یا تکست، فرق نمیکنه، پاراگراف. میدونیم که بقیهش مبنی کالر میشه، پاراگراف کالر. حالا کدوم کالکشنه؟ بیس کالکشن. تایپش چیه؟ کالر. حالا چه رنگی باشه؟ خودش رنگو برداشته، کافی فقط سیو کن. تمام. الان این پاراگراف جای اون کد رنگو گرفته. دیگه شما هر جا دیگه خاصی میتونید راحت وریبل پاراگراف انتخاب کنید. حالا میریم کارت بعدی هم همین کارو باش میکنیم. اول دکمه رو حذف میکنیم، بعد میایم روی ایمیج کلیک میکنیم، کارت دور انتخاب میکنیم، روی کارت دور راست کلیک میکنیم، کانورت میزنیم، تبدیل میکنیم به لینک بلاک. خب میبینید که تمام، هیچ اون مشکل قبلی رو نداره. برای چی مشکل قبلی نداره؟ دیگه نه آندرلاین اومده نه رنگش عوض شده. چرا؟ چون ما در قبلی اومدیم رفتیم پرنتش رو تغییر دادیم، تو پرنت اومدیم رنگش رو عوض کردیم، اومدیم آندرلاینش رو برداشتیم، دکورش رو تغییر دادیم. همچنین تو قسمت پاراگراف چون کلاس‌ها یکسان هست، اومدیم رنگ رو وریبل گذاشتیم براش. دیگه بعد اون حالت قبلی آندرلاین و تغییر رنگ اینجا براش ایجاد نمیشه. یکی از مزایای خیلی مهم کلاس‌ها همین هستن. وقتی کلاس میدیم به همه، یک کلاس یکسان میدیم، وقتی روی یکی یه تغییر اعمال کنیم رو همه اعمال میشه. وریبل هم همین خوبی داره. وقتی شما وریبل انتخاب میکنید، وقتی اینجا وریبل میذارید، این دیگه تغییر نمیکنه. خب بقیه رو راحت تبدیل میکنیم به لینک بلاک. خب حالا میریم تو پریویو چک کنیم.
حالا اگه موس رو ببرم روی هر کدوم از این کارت ها تبدیل میشه به یک دست، به این معنی که میتونیم روش کلیک کنیم. اینا لینک هستن. اگه رو اولی که کلیک کنیم میریم صفحه پروژکت. خب دیگه دکمه باتن هم اینجا استفاده نمی کنیم و یه دیزاین متفاوتی میتونه داشته باشه. میتونه شیک‌تر باشه، میتونه کوچکتر، جمع جورتر باشه. این هم مطلب مربوط به لینک بلاک. بسته به شرایط متفاوت میتونیم از لینک بلاک یا دیو بلاک استفاده کنیم. اگر لینک بلاک استفاده کردید نمیتونید باتن یا دکمه قرار بدید، چون دو تا لینک داخل هم دیگه قرار نمیگیرن. خب این بود مطالب این جلسه. در این جلسه کافیه این صحبت ها. خیلی اطلاعات زیادی صحبت شد. در جلسه بعد میخوایم در رابطه با رسپانسیو کردن صحبت کنیم. همونطور گفتم مثلا تو حالت تبلت، موبایل این چطور بشه که به هم ریخته نباشه. مباحث بیشتری میخوایم درباره رسپانسیو دفعه صحبت کنیم. ادپتیو کانتنت رو میخوام دربارش صحبت کنم، یعنی اینکه در حالت مثلا موبایل نمیخوام این پاراگراف باشه، میخوام یک متن دیگه بذارم، متن کوچیک‌تر بذارم، یا این تصویر نمیخوام باشه هوریزونتال رو بردم تصویر ورتیکال عمودی بذارم، ادپتیو کنمش. این درباره مباحث میخوام در جلسه بعد صحبت میکنیم. اگر که جلسه بعد وقت شد که درباره انیمیشن رو صحبت میکنیم، اگر نه که انیمیشن رو میذاریم برای جلسه بعدیش که وقتی اسکرول میکنیم به این داخل سکشن میایم یکی یکی کارت ها اضافه بشن. وقتی روش هاور میکنیم یه تغییر بگیره و در رابطه با 3D سه بعدی صحبت کنیم. امیدوارم که این جلسه رو دوست داشته باشید. اگر دوست داشتید لطفاً لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیوهای بعدی رو مشاهده بفرمایید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. موفق و خوب و خوش باشید.